شاید سوالی که در ذهن خیلی از افراد وجود داره اینه که میزان قند برنج چقدر؟ آیا خوردن برنج برای افراد دیابتی ضرر داره؟ و یا اینکه بنا به گفته برخی واقعا خوردن برنج معادل با خوردن قند یا شکره؟ در اینکه برنج یه منبع غذایی قندیه هیچ شکی وجود نداره. اما برای پاسخ به اینکه میزان قند برنج چقدر هست ازتون دعوت میکنم این ویدیو رو دنبال کن. من دکتر حمید سجار هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. شاید خیلی فکر کنن هر ماده غذایی که قند داره باید شیرین باشه. بنابراین هر آنچه که شیرین نیست پس قند هم نداره. اما این تصور اشتباه هست. مواد قنددار بسیاری وجود دارن که نه تنها شیرین نیستن بلکه ممکنه ترش و گس هم باشه، مثل میوه یا نشاسته. برنج هم جزء مواد غذایی است که به صورت غیر مستقیم دارای قند بالایی هست، با وجود اینکه اصلا شیرین هم نیست. به نوعی میشه گفت قند برنج از نوع کربوهیدرات. کربوهیدرات ها از سه عنصر کربن، هیدروژن و اکسیژن ساخته شدند و جزء مواد عالی محسوب میشن و دارای ساختارهای پیچیده یا ساده هستند. کربوهیدرات موجود در برنج ترکیبی از قند ساده، نشاسته و کربن. کربوهیدرات پیچیده برنج طی فرایندی به گلوکوز که قند ساده و قابل جذب در بدن هست تبدیل میشه و سپس مصرف میشه. قند برنج انرژی بالایی داره و میتونه قند خون رو سریع تغییر بده. برنج بعد از گندم دومین دانه مصرفی در بین مردم آسیایی هست. ولی خیلی ها از بابت میزان قند برنج دچار نگرانی هستن. شاید شما هم شنیدین که بعضیا میگن مصرف یه فنجان برنج به معنای مصرف یه پیمانه شکر. اما تا چه حد این گفته علمی هست و سندیت داره موضوعی هست که باید مورد بررسی قرار بگیره. اگه منظور از قند همون قندی باشه که داخل شکر وجود داره و شیرین هست، باید بگم از این بابت نگران مصرف برنج نباشید، چون برنج درصد کمی از این نوع قند رو داره. میزان قند شیرین موجود در برنج بستگی به نوع برنج داره، اما در کل همه انواع برنج ها به خودی خود قند زیادی ندارن و مصرف اونها از این حیث جای نگرانی نداره. طبق اعلام پایگاه اطلاع تغذیه ایالات متحده آمریکا، در هر 100 گرم برنج سفید معمولی دانه متوسط تنها 5 گرم قند شیرین وجود داره. در 100 گرم برنج دانه بلند هم مقدار قند به همون اندازه هست، یعنی همون 5 گرم. اگه بخوام این مقدار رو با استفاده از پیمانه بیان کنم، باید بگم که در هر پیمانه از برنج معمولی حدود 800 گرم قند و در هر پیمانه برنج دانه بلند 900 گرم قند شیرین وجود داره. پس با توجه به اون چه گفته شد، برنج رو اگر از منظر قند شیرین بررسی کنیم چندان غنی از این ماده غذایی نیست. همونطور که گفته شد برنج یک غذای شیرین نیست و درصد قند بسیار کمی داره. اما آیا این بدان معناست که مصرف بیش از حد برنج مشکلی نداره؟ مخصوصا این ابهام ممکنه برای افراد دیابتی وجود داشته باشه. متاسفانه باید بگم اینطور نیست و همونطور که قبلا گفته شد برنج از کربوهیدرات بسیار بالایی برخورداره. تقریبا 78% از هر دانه برنج رو کربوهیدرات تشکیل میده. بین قند و کربوهیدرات ارتباط تنگی وجود داره، به این صورت که کربوهیدرات موجود در بدن طی فرآیند خاصی به گلوکوز یا همون قند قابل جذب در بدن تبدیل میشه و به این ترتیب بعد از مصرف برنج قند خون بالا میره و این در حالیه که برنج مستقیما شکر چندانی نداره. پس میشه گفت برنج به صورت غیر مستقیم قند بدن رو افزایش میده. شاید براتون جالب باشه که بدونید در هر پیمانه برنج چقدر کربوهیدرات وجود داره و این میزان معادل چقدر شکر هست. برای پاسخ به این سوال باید بگم که به طور متوسط در هر پیمانه برنج اما سفید، قهوه‌ای، دانه بلند یا کوتاه حدود 45 گرم کربوهیدرات وجود داره که معادل با کربوهیدرات موجود در 3 تکه نان است. هنگامی که شخصی یک پیمانه برنج رو میخوره در واقع 45 گرم کربوهیدرات وارد بدنش میشه و این مقدار در بدن به چیزی حدود 11 قاشق چایخوری شکر تبدیل میشه.
یعنی قند برنج پس از خوردن در بدن تولید میشه. پس اگه شما جز کسانی هستید که در یک وعده غذایی حداقل 2 بشقاب برنج میل میکنید، روزانه حدود 90 گرم کربوهیدرات و به عبارت دیگه 22 قاشق چایخوری قند شیرین رو به بدن خودتون تحمیل میکنید. اگه میخواین معیاری از این حجم قند در برنج داشته باشین، کافیه 22 قاشق چایخوری رو در یک لیوان آب حل کنید. میبینید که این مقدار حتی در لیوان هم به خوبی حل نمیشه. اون چه باعث میشه که درصد کمتری از کربوهیدرات به قند قابل جذب در بدن تبدیل بشه فیبره. متاسفانه درصد فیبر موجود در برنج خیلی کمه، چیزی در حدود 0.4 گرم در هر 100 گرم برنج. این مقدار فیبر یعنی اینکه تقریبا تمام کربوهیدرات موجود در برنج به قند برنج تبدیل میشه. بنابراین بهتره در مصرف برنج جانب احتیاط رعایت بشه. شاخص گلایسمی یا شاخصی که سرعت تبدیل کربوهیدرات به قند رو نشون میده در مورد برنج سفید خیلی بالاست. شاخص گلایسمی برنج قهوه‌ای 55 و برنج سفید 70 که هر دو مقدار بالایی به شمار میرن. با توجه به مطالب فوق میشه اینطور استنباط کرد که برنج جزء مواد غذایی با قند بالا قرار میگیره. قند برنج جزء ساختار اولیه و مواد تشکیل دهنده دانه برنج نیست و ناشی از کربوهیدرات بالای برنج. اما مهم نتیجه‌ای که در بدن به جا گذاشته میشه. در مورد برنج این نتیجه تولید قند بالاست. البته این بدان معنا نیست که باید مصرف برنج رو کنار گذاشت، بلکه تنها یک هشدار برای کسانی است که در مصرف برنج زیاده روی میکنن و تقریبا در تمامی وعده ها برنج مصرف میکنن. همینطور افراد مبتلا به دیابت هم باید در مصرف برنج طبق دستور پزشک عمل کنند و زیاده روی نکنند تا قند برنج باعث ایجاد مشکلات برای اونها نشه. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین، همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.